امروز آوردمتون خیابون سپه و امام خمینی فعلی که بریم موزه پست و دیدار. خیلی جای قشنگیه، باغ بسیار زیبایی. وزارت خارجه هم اینجاست. اینم موزه پسته، احتمالا از اول احداث پست در ایران. اسبم قبلا زنده بوده، حالا خوشخوندنش و این دستگاه های قدیمی ایران، این رادیو ها که رتونه چراغ سبزش روشن می شود، این هم که احتمالا دستگاه تمرزنیه. خلاص این دستگاه ها بچگی های ماست. که اولین هواپیماهای، حالا فارسیشو نمیدونم، میگن ایروپوستال. اینم مجسمه امیرکبیره. امیرکبیرم یه که از قهرمانهای تاریخ ایرانه که اولین روزنامه و اولین مدرسه و خیلی چیزا رو درست کرد، ولی اینم کشتن برای اینکه به دربار گفته بود خرج نکنه. من این دستگاه رو یادم، من بچه بودم تو خونه ما از این، حالا پست رو نمیگم، ولی از این رادیوها بود. ایناش، این رادیو رو من یادم، ما از این رادیو داشتیم. اون موقع فکر میکنیم که تاپ تکنولوژی. اینم یادتون باشه بچه بودیم نامه ها رو میبردیم. اینم مثل این که طراح این ساختیم. این نامه های قدیمیه. اینجا زیاد نور نداره، ولی خب ابزار قدیمی پست رو جمع کردم و واقعا هم خیلی قشنگ جمع کردم. طبعا این هم احتمالا برای وزن کردن جنسا بوده. آها، جعبه های پست قدیم، اینا رو من یادمه بچه بودیم. میدونیم که زبان بین المللی پست زبان فرانسه است، بر همین دلیل زیر این نوشتن بوات تولت، یعنی جعبه پست. رو نامه ها معمولا اسم ممالک رو باید به فرانسه نوشته قانونا. زبان رسمی پست در تمام دنیا زبان فرانسه است. این هم احتمالا کارمنده قدیمی پست هم و این هم احتمالا حمل و نقل پسته.
جالب خلاصه تاریخ ایرانه و پست خیلی چیز مهمیه در این مملکت. پست نباشه هیچ کار نمیشه. بفهم. اینا سیستم های آنالوگی هن که در سال 1350 نصب شده در ایران که در اون موقع به صورت شبکه مخابراتی عمل می کرد و بعد از ژاپن فقط ایران داشت. در نتیجه حالا بعد از سالهای دراز اینا سیستم های دیجیتال اومده و جایگزین اونا شده. یعنی الان اینترنتی شده منظورتونه؟ نه، اینترنت یکی از شعبه های مخابراته. این سیستم های رادیویی، ارتباطات رادیویی، تلویزیونی همه رو به تمام نقاط جهان میتونن. مثلا تلکس و اینا؟ بله، همه چیز، هر چیزی که بخواین شما نیاز به این دستگاه ها داشته باشید. من وقتی جوان بودم دانشگاه آمریکایی فارغ التحصیل شدم اونجا، این اسیلوسکوپ رو تو کلاس استفاده میکردم. مرکز کنترل TSCC اسمش بود، تهران کنترل سیستم. تمام مخابرات رو کنترل میکرد؟ همه ایران میامد اینجا، اصلا در یه ایسکا بازی میشد این میفهمد در اون نصب شده، هنوز روشه، برچسبش روشه. کازرون؟ نه. بعد چی بوده اصلا این؟ این رله تلفنی بوده؟ 960 کانال تلفنی حمل میکرده. خیلی ممنون از پذیرایی شما، خیلی آقایی کردیم، مرسی از توضیحات قشنگی. اینم احتمالاً سیمای تلفونه، اینم احتمالاً یه نوع تلکسه. اولین سیمای تلگرام احتمالاً. سواد چه ندارم بهتون قشنگ توضیح بدم. بله خب، شاید هم اونقدر توضیح احتیاج نمیش بشه. اینه اسیلوسکوپه. من که داشتم مهندس میشدم توی دانشگاهمون همه زنگ ها بود. تمرایی درست کردن برای چرچیل، نفتمون رو خورده بود، کافی نبود، حالا تمر هم براش درست کردن. احتمالاً یه پست قدیمی بود. این اداره جلیله پسته. این هم امیرکبیره که بنیانگذار پست بوده. اینم مثل این که همون نیست که کشتدش. اینم یه پست چیه زمان قدیم. در حال دستان کسی اینجا درست کرده درد نکنه، یه یادبودیست، یه قدردانیست از این اداره که سالهای سال ارتباط رو به نیرونی ها نگرشت. اینم یه تمریز به افتخار جان اف کندی. اینم تلفن های قدیمه. من که بچه بودم هنوز این تلفن ها بود. این نبود.
مارک تلفن کن احتمالا یادتونه. این هم تلگرامه، اینجوری فشار میدین تلگرام میده. تلگرام اولین سیستم مخابراتی دنیا بود که اینجوری یادمه در امریکا اختراع شد. این هم احتمالا یکی از اولین ماهواره هاست و این هم باید یه نوع تلکس باشه. این هم دستگاه های تلگرافه که با مورس کار میکنه. این هم الفبای مورسه. من فقط اس او اس رو میدارم که سه خط سه نقطه سه خط یاد گرفته بودم، اگه گیر کردم بتونم بزنم. این هم عکس هاییست از پست خونه های قدیم. یادم رفت بگم که این مجسمه امیرکبیر رو با چیزهای سیرکویت های الکترونیکی درست کرده. در حال یه انسانی بودی که به ایران خیلی خدمت کرده. این بود دیداری از موزه پست در تهران که خب جای قشنگیه و جاییست که ارزش های قدیم رو توش حفظ بکنم. اینم یه باقه بزرگیه، اومدش هم وزارت خارجه هست، تهش هم نمیدونم چیه.